با خدا میرم خدمت شما گم. ای همه بلوگرو خواهش میکنم ویدیو را پدیدی چکنید تا دیگر برادرها ببینن این کاری خطای نکنید. برادر جانو هزار بار گفتم در کانست های اتویت یک اتویت شپک همین فکری ما کتی فکری شخصی ما کتی در کانست های خب برادر از چکاری که برادر ما رو میبینید نامروش با نامش میبره برادر باباوره میتونه زنگ بزنه مقصد پرسون کنین چیزی رو نفهمیدن میفهمونتون انشاءالله. خب برادر عزیز این برادر ما استودنت که بلیت تیار میکنه یک ساله گارانتی داره استانسیون برادر عزیز فرق نداره سین سال کلان باشه مایده باشه میتونه زنگ بزنه برادر کارتون بد میکنه انشاءالله. و یا چیز دیگه نگفتم نمونه اپا و خواهر و مادر رو میشه میتونه که بکنه مثلا این چیزه مثلا زنگ بزنه اپا و خواهر رو کارتون بد میکنه انشاءالله. ایزوی مومین حرام مومین برادر مومین همین را ما گفتم که از شما خطام پرسم که همه چی میگه شما کنه شما برادر عزیز همه آدمایی که مردم فریب میکنن شما اگر امکان باشه و شرایطتان باشه خب شما همه را رفتن مثال نشون همه مبلغ که هست انا عیدهشون بگیره به هم تو هسته برین بسید این یک رای کار این رای کار همه که شما همه را یک بار پیشتی آگاهی کنید که اگر همی کارتان بر نمیگردیم یا همی کارتان بر نمیکشیم دفعه دیگر مثلا شما خودتان در اینترنت میدیم ما شما مثلا اول این چیزا را بگذارانیم بعد یک کردار مثلا آدم سیز ایتاوی در اینترنت نگذارانیم اول همون آدمه باشد اگر برین حتی هم مردم را بگیرین دستشون بکنین و مثال همه آدم را بگین که یک توبه میکنن یا ندامت میکنن خیلی پشیمانی میکنن یا این خطای کردگیشون مثال خیلی بگین پس میگردن یک باره همین ملت خودمانه مسلمان خودمانه یا تأثیر کردن در چشم دیگران در نشان دادن است بهترش هم که مردم آگاهی که سادگی را درست کنن مثل همین که نیرنگ است همین چیزی همه شما یک بلاگر باشه نگر تبلیغات و تشویقات ای مثال ملاها بگیرین ای آدم های دانشمند بگیرین که مردم بفهمونن که در هر آدم باور نکنن در اصلا در دست هر کس نتن انای طریق نیم بهتر می شود درسته لیکن آدمی که فرید کنه آدمی که ای داره او را یک جزای وزبی نمیکنه که او را دو راهی تربیه هست او را تربیه کنده کن بعد انشاءالله اول ما راهی تربیه استفاده داریم این منی آدم نمیشود بعد باید از اینترنت بزن دیگه بفهمونیش که مردم که همیشه آدم هست ولی یک باره او را همین یک کمبودی کاری کردی در تلویزیون میشوش که خوبی نداره خیلی نداره نه مقصد همین گناه یا نه اکرام گناه ما گناه میگیرم البته اخی برای که تو همون مرحله را که ما گفته فرمود همین آدمی که یک خطایی میکنه میگم او را بفهمون او را بشنو نصیحت کر او انشاءالله ای نصیحت ای گپ وقتی آدم در دوله یعنی کار خطاش که نکتی او خودش علاقه یک پشیمانی یک خجالت است просто я خیلی برادرها را با سوال دادیم یا هنده حجبوهای دیگر گفتن که مومین برادر مومین میگن وقتی که مومین باشه اگر برادر فریب نمیکنه مقصد هم خیلی با فتوا دادن که گناه نیست خیلی میخواستم در همین پدپیشی کنم 40,000 پدپیشی گریه دارم که وعده کردم که من قطعی شما گب میزنم همین بابای حاجی میرزا قطعی گب میزنم من درسته لیکن یک چیز فراموش نکنید که همون چیزی که خودتون گفتیم ایزوی حرام یعنی بله مثال یک آدم شان و شرف پس کردن این حرامه در میلیون نفر رو وقتی که و یک اصلاح قدر میشوه یعنی یک آدم زنا میکنه خب شر نیست که داره مثال بگیریم. السلام علیکم مردم شهر مسکو امیدوارم که خوب هستین همه کسی انشاءالله برادرای دستافا و خواهرکا
برادران عزیز چقدر که میبینیم میدونیم ما در شهر مسکو مترو تیوپلیستان در ویشاو یارمارکه 4 اتاج از هجوم ده قرار داریم. مرحمت کردید که هجوم کنه باجمون نزدیکیم بیا ان شاء الله ما در خدمت همه شما هستیم. چقدر که میبینیم برادران ما مهمون شدگان هجومشون کردیم. ماشاءالله خوبش بر اومده است. این برادر ما هجوم کردیم. چقدر بود هجوم؟ هجوم نرمال عقب زور. باشو در چی گفتنی؟ باشو کومش سلامتیش خوب میشه بیاس. ان شاء الله. بخواست یالوش فدیانده الله. ان شاء الله سبب میشه. بله سلام میشه. این برادر فتابش که بردن سینما ماساژ کنیم بعد ماساژ بانک زدیمش کانتر بسازی ان شاء الله اجماعش بکنیم. خب برادران عزیز یک برادر دیگه مون در فتابش قرار داره. فتابش چقدر برادر؟ گرم شده سه. این برادرون در فتابش که ناد رو واردیمش گرم شده سه مایده یکم برای جا میگیری. مرحمت برادران عزیز بیا ان شاء الله ما در خدمت همه شما هستیم. اینا چقدر که میبینید bayrak وطن مزادگی میای جمع داره میگی در تویکستون هم خیلی برادرم. خب برادران عزیز این نمره میتونه زنگ بزنه ما در خدمت همه شما هستیم. از هجوم کانال ما میرالی تیوی یوتیوب میدونیم پادپیساس میکنیم دستگیری میکنیم کانال بهتری میشه. موقع در کانال باشون تا ویدیوی اون در السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.